سلام بچه ها، چطورید؟ خوش اومدید به یه ویدیوی جدید، یه ستاپ تور جدید. توی این ستاپ تور قراره اتاقای گیمینگ خفن ببینید. ایده برای اتاقای گیمینگ فوق خفن. مطمئنم این ویدیو زیاد به دردتون نمیخوره چون خیلی خفنه. پس اگه دوست دارید برای خودتون یه اتاق گیمینگ خیلی خفن درست کنید، این ویدیو رو بیایید با هم دیگه نگاه کنیم. خب بچه‌ها دیگه بیشتر از این نمیخوام معطلتون کنم، میخوام زودتر بریم که این ویدیو رو شروع کنیم. فقط قبلش لایک، ساب، کامنت فراموش نشه و بدون معطلی بریم که این ویدیوی جذاب و دیدنی رو داشته باشیم. Let's go. بریم ببینیم که ایده اول از چه قراره. Let's go. خیلی خوب، میریم سراغ ایده اول. این ویدیو متعلق به کانال وایت این روری. این اتاق یه استدیوی کامله، دیزاین شده با پنل های صوتی و بکلایت RGB، شامل یک میز برند آیکیا با قابلیت تنظیم ارتفاع، حاوی یک مانیتور عمودی و یک مانیتور افقی و شامل کلی جزئیات که در ادامه همشون رو با هم میبینیم. به نظر من که کامل تر از این استودیو واقعا وجود نداره و محشره. خب شروع میکنیم با ایده اول. قراره این اتاق تبدیل بشه به این استودیوی خفن. خداوکیلی یه استودیوی خیلی گاده و کار هر کسی نیست اینو بسازه. قبول دارید که؟ حالا میخوایم ببینیم که مراحل ساخت این استودیو چجوری بوده و چی توش هست. اوکی؟ So where to start? The first thing you might notice compared to before is the painting, the flooring, and the رنگامیزی. We had to take down some wall shelving and add some drywall, as this room was never really finished when we purchased it. I also knew بچه این چیزایی که میبینید به دیوار میچسبه یه نوع فومه. فوم که نه، یه چیزیه مثل یه روکش برای دیوار میمونه که حالت استدیویی بهش میده، صدا رو میگیره و حالت آکوستیک داره و برای یه ساخت استدیو خیلی خوبه. الان میبینید داداشمون داره حرف میزنه، میکروفون ازش دوره ولی میبینید که خیلی صدا با کیفیته به خاطر که هیچ اکویی توی این اتاق نیست. نمیدونم دقیقاً اسم اینا چیه ولی خیلی چیز جالبیه. کل دیوار و حتی سقف هم میپوشونه. اونم فکر کنم جای لامپ یا چیزی باشه. I then knew I wanted to mount heavy equipment from the ceiling and needed better support. So I cut out a section of drywall and just added some better support to hold all of my equipment and C-stands, which is like carpet for walls. So if you look at it closely, this is what you can find at movie theaters on the wall. It's kind of the same kind of material. We decided to use it for the ceiling as well, even though it's not advertised. We used the same wall glue and added staples to help secure and keep it in place. You can't see the staples unless you shine light on it. And for the کل این اتاق یعنی از کل این استدیو مشکیه. توی قسمت‌های بعدش مثلا پرده بهش اضافه میشه، پنل بهش اضافه میشه و رنگ‌های دیگه روی مشکی میخوره، ولی در اصل رنگ بیسیک اتاق کامل مشکیه. هم دیوارا، هم سقف و حتی همون زیرانداز همشون یه رنگ تیره داره. اینم همون فرشمونه که به نظرم شبیه موکت میمونه. اوکی اینم با چسب میچسبونیمش به زمین دیگه اصلا. خیلی مثل خفنیه. $90 Total cost. Which one is the right size for me, but also the durability. What's really cool about this desk is it goes really low to the ground and it can extend extremely high. Also, اینجا یه میز آیکیا داریم که قابلیت تنظیم ارتفاع داره، یعنی به هر ارتفاعی خاص در میاد، مثلا برای ویدیوهای ایستاده یا کار ایستاده یا نشسته. خلاصه بستگی به قد انسان داره. میز بستگی به قد و صندلی داره. برای همین یه میز داشته باشید که بتونید ارتفاعشو تنظیم کنید، خودش یه آپشن خیلی بزرگه. I want to shift side to side. It's pretty stable when you're considering it. The legs are extremely strong. I absolutely love it and it's been working phenomenally. Now the top of the desk is not the original option, which I would prefer as it is a little bit thicker, but because of COVID it has been difficult to pick up certain items from IKEA.
I also have monitor mounts that allow me to move my monitors out با of the way. پایه مانیتور که حتما نیازه، یه مانیتور عمودی، یه مانیتور افقی و اونم فکر کنم لپتاپ باشه و یه میکروفون خفن SM7B شاید. خب بچه ببینید اینا ساوند پنله. ساوند پنل چیه؟ همون پنل‌های آکوستیکی که ما بهش میگیم ساوند پنل. ساوند پنل ایناست. خب ولی ببینید چقدر طرح‌ها و نقش‌های جذابی داره. مثلا طرح‌های رنگارنگ که برای دیزاین خیلی میتونه کمک بکنه که ما نداریم این چیزا رو. و بدبختی. خیلی جالبه. واقعا So I جالبه. spent a little more on this particular design that doubled as sound panels as well as an art backdrop. Now, it wasn't cheap as it was double the cost of the black panels and I even used more of those. آره دیگه. بهتره که از پنل‌های رنگی استفاده کنیم تا پنل‌های created more leading lines and shadows that helped produce. بچه‌ها ببینید این دیوارم می‌بینید، فکر نکنید این دیوار چیز خاصیه. این دیوارم پنله، ولی ببینید چقدر پنل‌ها رو جذاب کنار هم زده و چقدر سلیقه به خرج داده که این دیوار اینقدر قشنگ در اومده. بک دیوار که مشکیه. خب پنل‌های مربعی شکل ساده هم داریم که با فاصله‌های یکسان از هم به دیوار چسبیدن و این خودش خیلی جذابه. خیلی هم ساده است ولی خیلی دیزاین باحالی شده. A nice shape in the background of my videos. Total cost for sound panels is roughly $650. $650. خب سافت باکس ها یا همون نورایی که برای صورته که بهشون میگیم نور ثابت یا رینگ لایت یا سافت باکس که هر کدومشون البته فرق داره ولی همشون نور ثابتن. روی سقف قرار داره که یه پایه خفن داره و میاد پایین. این خودش خیلی چیز جالبیه که من تازه اینو دیدم. خیلی جالبه. ببینید انگار مثلا نور از بالا میخوره بهتون. اصلا این واقعا متفاوته. I have attached it to a smart plug for now to turn it on and off based off the scene I'm going for. I can also attach flags or other things like mics to the ceiling as well to make things as clean and simple to use as possible. Also, since we do music down here, I got my Juno 106 and mic setup and everything. I added lighting. دو تا مایک داره، یه مایک برای کارهای پیانو موسیقی و یه مایک برای استریم و تولید محتوا که اونور بود من دیدم. خب اینورم که بک‌گراند که مثلا یه میز تابلو، پوستر و لگو و این چیزا. پیانوی کوچولو. It's got hammer action and everything. You can even roll up the little bitty. I have our gear, small equipment and adapters, color charts, فایل کشویی داریم و چیزای قشنگ مشنگ دیگه برای تزیین. 10 تا لنز دوربین. If you've watched our YouTube video before, I did a full breakdown on how I built this, so you can check this link that I'm going to have up here and watch that, and you'll probably want to build your own. But this is really efficient. I decided to stack these instead of having them side by side, which takes up this space really nicely. I also have all my power and stuff tucked behind here that connects to the ceiling power, which keeps the cables clean. And lastly, I have these backdrops right over here. و حالا اینجا چی داریم؟ اینجا ما انواع بک‌گراند رو میتونیم داشته باشیم. مثلا آبی، قرمز، سبز که میتونه از سبز به عنوان پرده سبز هم حتی استفاده کنه که این خودش خیلی آپشن خوبیه. مثلا در کنار این که یه اتاق استودیویی خفن داره که بک‌گراندش خودش عالیه، میتونه بک‌گراندهای ساده مثلا یه رنگ ساده از رنگ‌های مختلف هم داشته باشه. برای یوتیوب ویدیوها یا اینجور چیزا. حالا رنگ‌های متفاوت. Again, what I love about this room is I can create multiple different environments, different backdrops. I can use the black sound panels as a backdrop, or I can have these two different colors, and I can easily change these out for other colors that I have stored elsewhere in this house. Cost of all the furniture is roughly $1,400. This is made up of about 65 میریم سراغ دیوار اصلی. این دیوار خیلی منو جذب کرد و خیلی آپشن مهمی داره که الان با هم دیگه می‌بینیم. این چیزای استوانه‌ای شکل که می‌بینید به دیوار وصل شده، چوبه. درسته، چوبایی که رنگ شده، کاستوم شده و اینجوری است. I had seen a lot of slated wall designs online and had saved a few inspirations. که ایده‌ش هم از ویدیوهای آنلاین گرفته. حالا ببینید توی بعضی از این چوبا یه شیارایی به وجود اومده و توی این شیارا RGB قرار گرفته و این باعث شده این دیوار خیلی جذاب بشه.
یعنی میتونه دیوار رو مثلا با رقص نورای مختلف کنترل کنه، مثلا رقص نورای مختلف بهش بده و همین خیلی جذاب. از چوبه که بعضی از این چوبا داخلشون LED یا همون ریسه RGB قرار گرفته که میتونه با اپ موبایل یا ریموت کنترلشون کنه و این خیلی جالبه. ببینید یه شیار وسط این چوبه درست شده، RGB قرار گرفته و یه چیزی هم برای سافت شدن روش قرار میگیره که حالا هر چیزی هم میتونه باشه. و حالا این چوبا باید داخل دیوار قرار بگیره. داخل دیوار که نه، میچسبه به دیوار. که خب خیلی هم کار سختیه، باید یه عالمه لنگ کاری و اینا بکنید. خلاصه اگه میخواید اتاق خوب داشته باشید باید سختی‌هاش هم به جون بخرید. آره میتونیم با اپ موبایل انواع رقص نورا رو مثلا بشید، مثلا فایر، آتیش. ببینید چقدر جالبه، واقعا قشنگه. $500 دیواره آب خورده برای طرف. معلومه دیگه خیلی باید زحمت بکشی براش. But also it takes a lot of energy and time and troubleshooting. And again, I'm going to show a very detailed, in-depth video, all the issues I ran into it, how I fixed it, some cool tips and tricks for you if you want to create a smaller version or a larger version of this as well. خب بچه‌ها این بود ایده‌های اول. این ایده خیلی جذاب بود، چند تا پوینت خیلی مثبت داشت، ایده های جدید داشت. مثلا نور ثابت‌ها بالای سقف بود یا دیوارا مثلا کلا همه یه رنگ شده بود، فقط رنگ نبود بلکه آکوستیک هم شده بود. و اون دیواره که توی اون چوبا RGB قرار گرفته بود خودش خیلی خفن بود. استفاده درست از پنل‌های آکوستیک برای دیزاین و این چیزا واقعا منو جذب کرد و خیلی استدیوی خفنیه و حتما میدونم که شما میتونید بسازیدش، حتما میتونید. خب بچه‌ها بدون معطلی بریم که ایده دومو داشته باشیم. Let's go. میریم سراغ ایده دوم. این اتاق فوق‌العاده زیبا متعلق به کانال دری که قبلا هم دیدیمش. کلا که هرچی از این اتاق بگم کم گفتم. این اتاق متعلق به 2 نفره، در واقع یک زوج دارای دیزاین بسیار فوق‌العاده و زیبا، دارای یک اتاق جداگانه برای ضبط موسیقی و حاوی یک پروژکتور برای تماشای فیلم و سریال. به طور کلی که این اتاق یکی از بهترین اتاقایی که دیدم و واقعا جذاب و خلاقانه است. خب بچه‌ها شروع می‌کنیم با ایده دوم. این ایده برای یک زوج، یک یوتیوبر خوب که توی اپیزودهای قبلی ستاپ تورم داشتیمش که برای برادرش ستاپ درست کرده بود. این سری میخواد ستاپ خودش رو نشون بده، ستاپ خودش و گرفرندش، دوست دخترش که هیچ کدومتون ندارید بدبختا. شوخی کردم بچه‌ها، مطمئنم همتون دوست دختر دارید، فقط منم که دوست دختر ندارم. آره بیخیال، اصلا چرا داریم در مورد این موضوع صحبت میکنیم؟ اوکی بریم روم تور داشته باشیم. همینجا که وارد میشی کرکوپرت میریزه، میگی what the fuck این دیگه چیه؟ ولی نگاه کنید همینجا یه تلویزیون بزرگ داریم و اون پایین یه مانیتور افقی، یه مانیتور عمودی برای دوست دخترش و یه مانیتور عمودی و یه مانیتور افقی برای خودش. کلا یه اتاقی که مثلا این خط بکشی وسطش میتونی قرینش کنی. اون بالا هم نانولیف داریم که خیلی جالب زده شده. تم اتاق کلا مثلا صورتی آبیه، یه جوریه که هم دخترها مورد پسندشونه هم پسرها. مشخصات این مانیتور هم براتون گفتم. پی سی رو ببینید که چقدر جالب کاستوم شده. پی سی خودش مشکیه، پی سی دوست دخترش سفیده. میکروفون رو داریم. کیبورد داریم با رنگ‌های صورتی که میدونید خودتون با موسپد. خب موسش هم که ریزره. اوکی این داداشون خیلی به خالی علاقه داره، فکر کنم حیوان مورد علاقهش گاو باشه.
یه تیوی خفن داریم برای مثلا فیلم دیدن و اینا. البته این اتاق یه چیز خیلی خفن داره مثل اتاق قبلی، یه آپشنیه که خیلی جذابه، حالا میبینیم جلوتر. کیس جالب، اون مانکنه رو میبینیم پشت خیلی بالا، حالا میبینیم دوربین سونی A7 چیه؟ سونی A7 حال کردی، خدایی حال کردی چجوری تشخیص دادم. ما چی داریم؟ نانولیف رو داریم. نانولیف دیزاین خیلی جالبه. نانولیف داریم، میز خیلی بزرگ و خفنی داریم. اون پشت درخت نخله رو میبینیم، اون خیلی جالبه. صندلیای ساده ای، فکر نکنید صندلی ساده بده، صندلی ساده اتفاقا خیلی خوبه. حتما نباید صندلی گیمینگ داشته باشید، بسته به تم اتاق صندلیام میتونه ساده باشه. اوکی، اون پشت خیلی جالبه. این یه تخت سیاه میمونه که روش طرحهایی مثل تویچ یا لامپ کشیده شده. خیلی جالبه، خیلی جالبه. لوگو رو داریم، لوگو اکشن فیگور رو داریم. خب اینجاش جالبه. ببین بچه‌ها، اینجا ما یه پروژکتور داریم که این پروژکتور یه پرده داره که باش میشه فیلم دید، انگار یه سینما داری تو اتاقت. آره خیلی ایده خفنی بود، من دیدم خدایی کپ کردم. خیلی ایده جالبیه که یه پروژکتور تو اتاق داشته باشی، مثل یه سینما میمونه، یه سینما. This thing also was like $60 on Amazon and it's been great. I mean the quality is awesome. Also the chalkboard wall. We got like $10 paint and we painted this whole side wall just so we could have some fun and paint some stuff on here. I mean I've had some friends come over here and paint some stuff too. We have the speakers. This is part of the speaker system that we have for the projector. I get a lot of questions about this vinyl. This is the DIY record wall I did. My dad is a construction worker and he had an extra piece of this plywood, which I cut down to 4x4 with some LED strips behind it, but I think it's a great addition to the room and it really gives it a nice little flair. پشتش هم LED داره. این که همه جای LED داره خیلی خودش خوبه. You know, for the video, she got down. We have the nice IKEA rug. This thing is so soft. I want to sleep down here sometimes instead of the bed because of how soft it is. Our little gear station here. خب اینجا پایه ها رو داریم، هدست وی آر رو داریم، اونام که پایه است، پایه دوربینه، کومودا و یه عالم نوشیدنی. منم میخوام. I got it in Home Depot with the receiver of course for the projector system. I have my خیلی سخته واقعا اتاق تو همیشه اینقدر منظم و تمیز نگه داری، واقعا سخته. مثلا همیشه آبا اینجوری باشه یا همه قوطی‌ها اینجوری بغل هم چیده شده باشه، همه چی تمیز باشه. این واقعا خیلی سخته. This is where I draw some stuff up, you know, get some ideas for emotes or something for the stream that I want to drop. I could drop برای نقاشی کشیدن ما یه تخته داریم. و حالا به غیر از این اتاق، یعنی این اتاق یه در داره که وارد یه اتاق کوچیک‌تر میشه که یه استودیو برای ضبط موسیقی برای دوست دخترش. شما از این کارا بکنید، از این کارا به خدا بکنید، خوبه. Because people think this is a bathroom when they see it when they come over, but this is just a sign. This is going into our closet. This is my girlfriend's studio. استودیو برای گرلفرندش که پیانو مثلا میزنه، استودیو کوچیک. 2 تا لپتاپ داریم با پیانو، با 2 تا اسپیکر که بهش میگن مانیتور، ما میگیم اسپیکر، پنل برای آکوستیک کردن و همین که کوچیکه خودش باعث میشه اتاق آکوستیکی باشه. ببینید صدا چقدر فرق میکنه.
تو اتاق بود تا اینجا. ببین صدا خیلی فرق می‌کنه اگه دقت بکنید. یه عالمه جعبه معبه و برمیگردیم توی اتاق. اونجا هم یه جایی که میریم میشینی و لذتش میبری. یه تاقچه داریم، تاقچه. اینور یه مانکن داریم که من تا حالا ندیدم تو اتاق مانکن باشه، ولی خب خیلی قشنگ کرده. کلا ببینید به تم اتاق میخوره طراحی که استفاده کرده، اینش خیلی خوبه. مثلا تم اتاق یه جوریه که مانکن توش باشه میخوره بهش. قشنگش این بار مثلا یه شیراب داریم و اینا، آینه و یه تابلو از خود داداشمون. version on this side. Can't forget, of course. خود برای دوست دخترش هم یه عکس بگیری بذاری اونجا. First the Minecraft rug. We have the Minecraft grass block here. یه فرش طرح ماینکرافت. We have another storage. سطل زباله. And that wraps it up. If you guys liked the video, make sure you subscribe for more content. بچه این واقعاً make sure you drop a comment and let me know. واقعاً یه اتاق گاد بود. اتاقی بود که خیلی خفن بود. مثلا ستاپ تورایی که ما میاییم و اتاقای معمولی رو میبینیم اونقدر ایده هایی مثلا خیلی خفن به ذهنمون نمیرسه، ولی اومدیم این ویدیو رو دیدیم، از این دوتا ایده جذاب کلی ایده به ذهنمون رسید. مثلا استفاده از پروژکتور، استفاده از اتاق کوچیکتر توی اتاق بزرگتر، یا یه دیوار که از چوب ساخته شده که وسطش LEDه، یا اینکه بتونیم نور ثابتمون رو به جایی که بذاریم روبرومون بذاریم بالای سرمون. به خاطر همینه که ستاپ تور میبینیم، چون که ازش لذت ببریم. هیچ ربطی هم نداشت حرفی که زدم. خب بچه ها، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید، کلی حال کرده باشید، کلی عشق کرده باشید. حتما برای حمایت از من این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و اگه ایده یا نظری دارید برام تو قسمت کامنت ها بنویسید. امیدوارم که از ستاپ تورا لذت ببرید، حال کنید. حتما تو کامنت ها بنویسید که ایده های بیشتری از ستاپ تورا میخواید یا نه، یا اینکه چه ایده هایی بیشتر بیارم، ساده بیارم یا خفن بیارم، چند مانیتوره بیارم یا از این جور چیزا. حتما برام کامنت بذارید و نظراتتون رو بنویسید چون خیلی مهمه. دیگه نمیخوام بیشتر از این معطلتون کنم. قبل از اینکه ببندی و بری لایک کن. من مستر شالی هستم و تا یه ویدیو دیگه فعلا خدا نگهدار.